سلام به دوستان عزیزم، خیلی خوش اومدین به این ویدیو. ممنون که این ویدیو رو برای دیدن انتخاب کردید. توی این ویدیو به میدون تجریش اومدیم، میخوایم یه سری به میدون تجریش بزنیم و به بازار سنتی تجریش بریم و در پیاده‌روهای تجریش و دستفروش‌هاش یه سری بزنیم. بعد از اینکه تجریش رو با هم دوری زدیم، میخوایم به یه جای خیلی باحال و شلوغ شهر تهران هم بریم. پیشنهاد میکنم تا انتهای این ویدیو همراه من باشید. اسم تغییر دادم آقا محمد سمت خیابون هست.
شاید از خودت بپرسی عشق دیوونت شد آدم نمیشه چرا بدی همه سال حتی یک شب بزن برو وایسا 2 دقیقه معادل داره پلیس شمیز تیشرت حراجه
Hello,